روز 23/2/88 تو نمایشگاه هستیم. من هستم با عدنان ساقی، اون که بچه عملیات هستن. فعلا هر دوتامون موندیم دیگه. یه سری توضیحات باید بدیم. این دفترچه رو تو دست عدنان داره تمرین میکنه که چی باید بگه. این آقای فرزاد ازانی قسمت ارتباطاتمونه. اون قسمت ارتباطاته. بذار توضیح بدم. نه نمیخواد توضیح بده چون زیاد. این بیسیم این شارژر هم بیسیم تموم شد. توضیحات تمومه. برو. این قسمت من قسمت دیگه من اینجا بزنم. قسمت زندیاب صوتی، قسمت کارگاه آتل بندی، زندیاب تصویری، کپسول قریب نوزاد، لایف جاکت، لوازم کوهنوردی. پایین قسمت هست آقای استاد غربی چشمه بازدید. امیدوارم که روز خوبی داشته باشیم.